بادام درخت بومی منطقه خاورمیانه است، اما در حال حاضر آمریکا بزرگترین تولید کننده اون در جهان محسوب میشه. معمولاً بادام بدون پوست به صورت خام و یا بوداده عرضه میشه. از بادام محصولاتی مانند شیر، روغن، کره و آرد بادام تولید می شود. بادام یکی از محبوب ترین آجیل‌های درختی است که سرشار از آنتی اکسیدان‌ها، چربی‌های سالم، مواد معدنی، ویتامین ای، پروتئین و فیبر است و فواید زیادی برای سلامتی شما دارد. از جمله خواص بادام میتوان به پیشگیری از بیماری‌های قلبی، مراقبت از پوست و مو، تنظیم فشار خون، پیشگیری از سرطان، کاهش وزن و تقویت قوای جنسی اشاره نمود. درود به خوبان و همراهان عزیز، مرسی که با ما هستید. منابع همه ویدیوهای ما در قسمت دیسکریپشن هر ویدیو آورده شده و شما میتونید به اونا مراجعه کنید. در ادامه به 16 خاصیت بادام میپردازیم. شماره 1. بادام سرشار از مواد مغذی است. هر 28 گرم بادام حاوی این مواد است. 3.5 گرم فیبر، 6 گرم پروتئین، 14 گرم چربی، ویتامین ای 48% نیاز روزانه، منگنز 27% نیاز روزانه، منیزیم 18% نیاز روزانه و مقدار مناسبی مثل ویتامین B2 یا ریبوفلاوین و فسفر. عزیزان توجه داشته باشید، همه این مواد مغذی در یک مشت کوچک بادام وجود دارد و علاوه بر این حاوی 164 کالری و 6 گرم کربوهیدرات است که از این 6 گرم کربوهیدرات 3.5 گرم آن فیبر است. باید به این نکته اشاره کنیم که بدن انسان حدود 6% از چربی‌های موجود در بادامو نمیتونه جذب کنه، چون این چربی‌ها برای آنزیم‌های گوارشی بدن شما غیر قابل هضمند. بادام حاوی مقدار زیادی اسید فیتیک است. این ماده با برخی مواد معدنی ترکیب شده و از جذب اونا جلوگیری میکنه. اسید فیتیک با وجود اینکه یک آنتی اکسیدان سالم است، به طور اندکی میزان جذب آهن، روی و کلسیم موجود در بادامو کاهش میده. شماره 2. بادام سرشار از آنتی اکسیدان هاست. آنتی اکسیدان ها از بدن در برابر استرس اکسیداتیو حفاظت میکنن. استرس اکسیداتیو میتونه به مولکول‌های موجود در سلول‌های بدن آسیب برسونه و باعث التهاب، پیری و بیماری‌هایی مانند سرطان شود. قوی‌ترین آنتی اکسیدان‌های بادام در پوست نازک و قهوه‌ای رنگ اون قرار داره. بنابراین بادام‌هایی که پوست قهوه‌ای آنها جدا شده است، خاصیت آنتی اکسیدانی کمتری دارند، یعنی خاصیت ضد التهابی کمتری دارند. بررسی 16 مطالعه بالینی بر روی بیش از 800 نفر نشون داد که مصرف 60 گرم بادام در روز 2 مارکر مجزای التهاب در بدن رو کاهش میده. نتایج مطالعه دیگری بر روی 200 شرکت کننده 16 تا 25 سال نشون داد که مصرف 56 گرم بادام در روز به مدت 12 هفته علائم التهاب را کاهش میدهد. شماره 3. بادام سرشار از ویتامین ای. ویتامین ای از خانواده آنتی اکسیدان‌های محلول در چربی است. این آنتی اکسیدان‌ها در ساختار غشای سلولی بدن وجود دارند و سلول‌ها در برابر آسیب اکسیداتیو محافظت می‌کنند. بادام یکی از بهترین منابع ویتامین ای در دنیاست، طوری که مصرف تنها 28 گرم از آن 48% از نیاز روزانه بدن به ویتامین ای را تامین می‌نماید. تحقیقات مختلف نشون داده که مصرف بیشتر ویتامین ای باعث کاهش خطر بیماری قلبی، سرطان و بیماری آلزایمر می شود. با این حال برای تایید دقیق این موضوع باید تحقیقات بیشتری صورت گیرد. شماره 4. بادام به کنترل قند خون کمک می کند. کلاً دانه‌های آجیل حاوی کربوهیدرات کم، چربی سالم، پروتئین و فیبر بالا می باشند. بنابراین مصرف آنها برای بیماران دیابتی بسیار مناسب است. برسیم به بادام. بادام منیزیم بسیار بالایی دارد. منیزیم ماده‌ای معدنی است که بیشتر از 300 فرایند بدن از جمله قند خون را کنترل می‌کند. میزان منیزیم روزانه مورد نیاز بدن 420 میلی گرم است. هر 56 گرم بادام تقریباً نیمی از این مقدار یعنی 153 میلی گرم منیزیم را تامین می‌کند. جالب است بدانید حداقل 1/4 از بیماران مبتلا به دیابت نوع 2 کمبود منیزیم دارند. مصرف کافی منیزیم باعث کاهش خطر ابتلا به دیابت نوع 2 و کنترل قند خون در بیماران دیابتی می شود.
منیزیم همچنین میتواند باعث کاهش مقاومت انسولینی در افراد سالم و بیماران دیابتی شود. بنابراین مصرف غذاهای سرشار از منیزیم مانند بادام به پیشگیری از سندرم متابولیک و دیابت نوع 2 که از معضلات اصلی سلامتی اند کمک می کند. شماره 5. منیزیم فشار خون را کاهش می دهد. فشار خون بالا یکی از دلایل اصلی حمله قلبی، سکته مغزی و نارسایی کلیه است. فشار خون بالا تا حد زیادی ناشی از کمبود منیزیم است. پژوهش‌های متعدد نشان داده است که مکمل منیزیم می‌تواند فشار خون در افراد سالم، بیمارانی که فشار خون بالا دارند و افراد مبتلا به یک بیماری مزمن غیرواگیر را به طور قابل توجهی کاهش دهد. اضافه نمودن 1 تا 2 وعده بادام به رژیم غذایی منیزیم روزانه مورد نیاز بدن رو تأمین میکنه. این کار تأثیر مثبتی بر سلامت شما خواهد داشت. شماره 6. بادام کلسترول خون رو کاهش میدهد. میزان بالای لیپوپروتئین ها با چگالی کم یا LDL در خون که به آن کلسترول بد نیز گفته میشود، یک عامل خطر مهم برای بیماری قلبی است. رژیم غذایی تأثیر زیادی بر میزان LDL دارد. مطالعات نشان داده است که بادام میتواند در کاهش LDL خون مؤثر باشد. 6 هفته مطالعه بر روی 107 فرد در معرض خطر بیماری قلبی عروقی نشان داد پیروی از رژیم غذایی که 20% کالری خود را از بادام به دست می‌آورد، سطح کلسترول بد خون را به طور متوسط تا 9.7 میلی گرم بر دسی لیتر کاهش می‌دهد. مطالعه دیگری نشان داد که خوردن 42 گرم بادام در روز کلسترول بد را به میزان 5.3 میلی گرم در دسی لیتر کاهش داد و در این حال HDL یا کلسترول خوب را بالا نگه داشت و چربی شکم را نیز کاهش داد. خلاصه این که خوردن 1 تا 2 مشت بادام در روز میتونه کلسترول بد را در خون کاهش داده و سبب کاهش بارز خطر بیماری‌های قلبی شود. شماره 7. بادام از اکسیداسیون مضر کلسترول LDL جلوگیری می کند. بادام نه تنها باعث کاهش میزان LDL می شود، بلکه از LDL در برابر اکسیداسیون محافظت می کند. این مسئله تأثیر مهمی در جلوگیری از ابتلا به آترواسکلروزیس دارد. آترواسکلروزیس به باریک شدن شریان ها در اثر تجمع پلاک های چربی روی دیواره شریان گفته می شود و خطر ابتلا به بیماری قلبی را افزایش می دهد. پوست بادام سرشار از آنتی اکسیدان های پلیفنول است که از اکسید شدن کلسترول در تحقیقات آزمایشگاهی و حیوانی جلوگیری کرده است. حتی این احتمال وجود دارد که این اثر در ترکیب با سایر آنتی اکسیدان ها مانند ویتامین ای قوی تر شود. مطالعه‌ای بر روی انسان با 72 شرکت کننده نشان داد که مصرف بادام به عنوان میان وعده به مدت 1 ماه میزان کلسترول LDL اکسید شده را تا 14% کاهش می‌دهد. این تأثیرات به مرور زمان منجر به کاهش خطر بیماری قلبی می‌شود. شماره 8. خوردن بادام حس گرسنگی رو کاهش میده. بادام سرشار از پروتئین و فیبر است. پروتئین و فیبر هر دو باعث افزایش احساس سیری میشوند. بنابراین مصرف بادام میتونه از پرخوری جلوگیری کنه. مطالعه‌ای که طی 4 هفته با حضور 137 شرکت کننده انجام شد، نشان داد که مصرف روزانه 43 گرم بادام تا حد زیادی گرسنگی و میل به خوردن غذا را کاهش میدهد. مطالعات متعدد تایید می‌کنند که مصرف آجیل حس گرسنگی رو برطرف می‌کنه که این به دلیل پروتئین و فیبر بالا در اون میباشد. شماره 9. بادام برای کاهش وزن مؤثر است. آجیل‌ها از جمله بادام سرشار از مواد مغذی‌اند که بدن مشغول تجزیه و هضم آنها می‌گردد و احساس سیری می‌کند. بدن شما حدود 6% از کالری آجیل‌ها از جمله بادام را جذب نمی‌کند. علاوه بر این، برخی شواهد نشان می‌دهند که خوردن آجیل‌ها و بادام می‌تواند سرعت متابولیسم را کمی افزایش دهد. خواص سیرکنندگی آجیل‌ها و بادام اونا رو به یک گزینه بسیار خوب برای اضافه کردن به رژیم غذایی به منظور کاهش وزن تبدیل کرده است. تحقیقات انسانی کیفی این موضوع را تایید می‌کند. بررسی 64 مطالعه بالینی و 14 مطالعه دیگر نشان می‌دهد بادام تنها مغزی است که با مقدار کم
کردن سبب کاهش قابل توجهی در وزن و توده چربی بدن می شود. نتایج مطالعه دیگری با 100 شرکت کننده خانم که اضافه وزن داشتند نشان داد کسانی که بادام مصرف می کردند نسبت به آنهایی که رژیم غذایی بدون آجیل داشتند کاهش وزن بیشتری تجربه کردند. همچنین سایز دور کمر و سایر نشانگرهای سلامت این افراد بهبود یافت. باید به این نکته اشاره کنیم که در هر دو مطالعه فوق شرکت کنندگان در کنار مصرف بادام ملزم به پیروی از رژیم‌های غذایی کم کالری بودند. با وجود چربی بالا، بادام یک خوراکی بسیار مفید برای کاهش وزن است. بادام و سایر مغزها کالری بسیار بالایی دارند. بنابراین مراقب باشید که هنگام مصرف آنها به عنوان میان وعده زیاده روی نکنید. شماره 10. بادام برای چشمان شما خوب است. ویتامین ای موجود در بادام از چشمان شما محافظت می کند و سبب جلوگیری از تغییرات غیر طبیعی در عدسی چشم می شود. اما در مصرف آن زیاده روی نکنید، زیرا ممکن است منجر به افزایش وزن شود. بهتر است بادام را به اندازه مناسب مصرف کنید. شماره 11. بادام پوست شما را تغذیه می کند. در مورد بادام که یکی از اجزای اصلی اکثر ترکیبات محصولات پوستی است، ممکن است خوانده باشید و این به این دلیله که بادام فواید زیادی برای پوست شما داره. بادام دارای فلاوونوئیدی است که به طور مشابه در چای سبز و کلم بروکلی وجود دارد. این فلاوونوئید پوست شما را تغذیه می کند و خواص ضد پیری برای پوست دارد. شماره 12. بادام قدرت مغز را بهبود می بخشد. بادام حاوی الکارنیتین و ریبوفلاوین است که به رشد سلولهای مغزی کمک می کند. یکی از مواد شیمیایی اصلی که به مغز در عملکرد شناختی کمک می کند فنیل آلانین است و بادام این ماده را داره. مصرف فقط 5 عدد بادام هر صبح میتونه به شما کمک کنه تا قدرت مغزی و ذهنی خودتون رو افزایش دهید. شماره 13. بادام آکنه و جوشهای سرسیاه رو درمان میکنه. روغن بادام با اسیدهای چربی که داره بهترین درمان آکنه، جوشهای سرسیاه و سفید است و از بروز اونا جلوگیری میکنه و با آنها مبارزه میکند. اسیدهای چرب بادام روغنی را که در این منافذ پوستی گیر کرده کنترل میکند و سبب تشکیل نشدن این جوشها و درمان آنها میشود و وقتی روغن بادام را روی پوست خود میزنید به کاهش خارش پوست نیز کمک میکند. شماره 14. بادام از سفید شدن موها جلوگیری می کند. روغن بادام برای درمان هر نوع مشکل مو از ریزش مو تا پیشگیری از خاکستری شدن مو بسیار کاربردی است. روغن بادام در درمان شوره و سایر انواع مشکلات پوست و مو نیز کمک کننده است. بهترین بخش استفاده از روغن بادام مخملی و درخشان کردن موهای شماست. شماره 15. بادام به رشد موهاتون کمک می کند. کمبود منیزیم سبب ریزش مو می شود. بنابراین مقدار زیاد منیزیم موجود در بادام به رشد سریع موهای شما کمک می کند و باعث تقویت موهای شما می شود. شماره 16. بادام قوای جنسی رو در افراد دیابتی تقویت می کند. پژوهش‌ها بر روی حیوانات آزمایشگاهی نشان داده است بادام باعث تقویت قوای جنسی می شود که البته تحقیقات بیشتری در این زمینه مورد نیاز می باشد. و در آخر بادام آجیلی درختی و جزء 9 مورد حساسیت زا می باشد. بنابراین اگر به آن حساسیت دارید از مصرف آن پرهیز کنید. به این نکته توجه کنید که اکثر مطالعات فعلی تنها به خواص بادام خام پرداختند و بررسی بادام بوداده و حرارت دیده نیازمند مطالعات دیگری است. به طور کلی مصرف بادام با رعایت برخی نکات تا حدی برابر با یک وعده غذایی کامل است. در پایان از اینکه تا آخر این برنامه همراه من بودید سپاسگزارم. این ویدیو را جهت آگاهی بیشتر با دوستان خود به اشتراک بگذارید. لایک، سابسکرایب و کامنت های شما باعث بیشتر دیده شدن ویدیوهای آموزشی ما می شود. شاد، سلامت و پیروز باشید. تا برنامه بعد، بدرود.